تو برگشتم. چطوری میتونم بهونه بیارم که ازت دور بشم؟ اینکه شاهمیر سرش گرمه یکی دیگه بود برای تو یه فرصت بود. فقط اونی که به دست بیاریش عشق نیست. اینکه یکی رو برا خودت بخوایم عشقه. مریم برای منم بشه؟ نمیتونم بهش علاقه‌ای داشته باشم که حوری دارم. مریم میتونه اون عشقی رو بهت بده که بس کن فائزه. من چجوری میتونم به شوهرم بگم مال تو نیست؟ بگم که زن یکی دیگه آخه. حتی تو خوابم نمیدیدم همچین کاری بکنم. یه آدم تو زندگیش چه چیزایی میخواد؟ یه شغل خوب برای تأمین نیازاش، پول برای به دست آوردن آسایش، عشق برای زندگی شاد. مگه نه؟ تو این موقعیتی که الان تو زندگیت داری، همه اینا رو میتونی به آسونی به دست بیاری. شاگرد اولی، یه دوره یه ساله که بگذرونی میتونی بهترین کارا رو پیدا کنی. با یه ذره سعی و تلاش میتونی به هر چی که تو زندگیت میخوای برسی. یه دختر مهربون و دلسوزی مثل مریمو که داشته باشی میتونی بقیه یه سفر زندگیتو خیلی قشنگ طی کنی. دیگه این یأس و این ناراحتی آخه برای چیه؟ جمال، فقط اونی که به دست بیاریش عشق نیست. این که یکی رو برا خودت بخوایم عشقه. فقط برای یکی اشک ریختن عشق نیست. اشک یکی رو پاک کردنم عشقه. ولی شاید ما آدم ها هممون یه ذره خودخواهیم. برای بیان قصه هامون دنبال شونه های یکی دیگه ایم. ولی هیچ وقت شونه هامون رو برای غم بقیه در اختیارشون نمیذاریم. تو نمیتونی دست از این خودخواهی برداری؟ میتونم از خودخواهیم بگذرم، ولی نمیتونم بی‌انصافی کنم. فائزه مریم دختر خوبیه، ولی چی کار کنم؟ تو دلم فقط حوریه. مریم برای منم بشه؟ نمیتونم بهش علاقه‌ای داشته باشم که به حوری دارم. مریم میتونه اون عشقی رو بهت بده که نتونستی از حوری بگیری. بس کن فائزه. چیزی رو که براش خواهش کنی یا بگیری دیگه اسمش سخاوت و بخشندگی اون طرف نیست. محبت خیرات نیست، احساسه. جمال احساسشو داده به حوری. تو برای چیه چیزی به این کوچیکی رو درک نمی کنی؟ مریم من فقط بس کن فائزه. بعدشم خواهشن انقدر برای من گدایی نکن. من تا حالا هر کاری که کردم برای دل خودم بوده. جمالم هر کاری میکنه برای دل خودش میکنه. من که بهت گفتم حوری،
اینکه شاهمیر سرش گرم یکی دیگه بود برای تو یه فرصت بود. تو از این فرصت استفاده نکردی. تو باید همین که جمالو میدیدی ازش طلاق میگرفتی. شرایط من مگه بازم راحت میشد؟ همه مشکلاتم همونی میموند که بود. اگه از جمالم طلاق میگرفتم به شاهمیر چی میگفتم؟ که شاهمیر تو دوباره عقدم کن؟ چون من قبلا تو عقد یکی دیگه بودم. به جز این خیلی چیزای دیگه میشد گفت هوری. تو میتونستی شرایط خودش رو بهونه کنی. بهش میگفتی که تو از اول تو دلت عقد منو قبول نکردی، واسه همین منو دوباره عقد کن. اون خودش با خوشحالی بدون اینکه بخواد پای بزرگترا رو بکشه وسط راضی میشد. ولی این شمشیر عقد جمال که تو داری با خودت حملش میکنی معلوم نیست گردن چه کسایی رو بزنه. خودم هم اصلا نمیفهمم چی کار کنم. به خدا نمیدونم. بخوام به شاهمیر راستشو بگم میمیرم. اگه نگم من بازم همینه. آخرش که باید بگی هوری. بخوای نخوای همچین گناه بزرگی کردی. باید کفارش رو هم بدی دیگه. آخه چه جوری نیوشا؟ چی بهش بگم؟ همونطوری که شاهمیر همه چیزو گفت. ممکنه منطقی باشه و شرایط تو رو درک کنه هوری. بعدش هم بدون اینکه به کسی بگه، بدون آبروریزی تو رو از این باطلاق درت بیاره. مگه خودت نگفته بودی که شما دوتا دوستای خیلی خوبی شدین؟ نیوشا قضیه عقد خیلی فرق داره. بعدم الان دیگه دوستم نیست، به عنوان شوهر داره با هم رفتار میکنی. بعد چه جوری میتونم به شوهرم بگم مال تو نیستم؟ بگم که زن یکی دیگه ام آخه؟ خیلی خوب باشه، بعدن حرف میزنیم. فعلا خدافظ. حتی تو خوابم نمیدیدم همچین کاری بکنی. بر فرض که کار من غلط بود و همه رو فریب دادم، ولی تو هوری، من واقعا تو رو دوستم میدونستم، اما تو منو لایق ندونستی دختر. اونطوری که منو پس زدی و الان اومدی و درد دلتو به یه نفر دیگه گفتی، قشنگ مشخصه که منو قابل اعتماد ندونستی. اگه از این که دستتو گرفتم و تو رو مال خودم دونستم خوشت نیامد بهم میگفتی. من درک میکردم هوری. راستش شاهمیر تو وقت میخوای دیگه نه؟ خیلی خوب باشه، ولی یه چیزی رو بدون هوری. علت این که من نرفتم فقط و فقط تو بودی. خیلی خوب. اگه کسی از خانواده ما رو اینجا ببینه همین فکر رو میکنه. اینکه زن و شوهر بدجوری دعواشون شده. برای همین این وقت شب از اتاقشون اومدن بیرون.
پس برای چی میخوای ولم کنی بری؟ همین چند لحظه پیش بهت گفتم من یکم وقت میخوام. ولی آخه مادر جان اجازه نمیده تو تنها بری. اگه تو یه بهونه جور کنی اونم حتما قبول میکنه. بهونه؟ هوری من به خاطر تو برگشتم. چطوری میتونم بهونه بیارم که ازت دور بشم؟ اگه میخوای تو روزای بعد همه چی بین ما واقعا درست شه پس باید یه بهونه جور کنی. ناهارتو درست کردم گذاشتم تو یخچال. هر وقت گشنت شد بخور. بیرونم خواستی بری کلیدو یادت نره. مریم مریم تو تنها سیرتت نه بلکه صورتت هم قشنگه. تو لیاقت یه عشق الکی نه، لایق یه عشق واقعی. من مطمئنم یکی پیدا میشه دلتو ببره. بگو ببینم شاهمیر، حالا میخوای چی کار بکنی؟ با برادرت میخوای کار و کاسبی تو ادامه بدی یا اینکه جدای کار دیگه بکنی؟ مادر جان فعلا فکرشو نکردم. جدی؟ ببینم اصلا چه عجله‌ایه؟ قشنگ بشین و تصمیم تو بگیر. هر کاریم که دوست داشتی انجام بده. ممنون دخترم. بله. میگم تا تصمیم تو بگیری یه سفرم برید ماه عسل. آره پسرم این درسته. ببین قیصر پسرم بلیت اون دفعه یه هدر رفت. خب دوباره براشون یه بلیت بگیر باشه؟ مادر جان این خوشحال باشه من دیگه هیچی نمیخوام. آره خب تو بزرگتری، رئیس این خونه ای ها؟ از خوشحالی اینا خوشحال نشی پس کی بشه؟ الان خوشحالی این خوشحالی منه. پس خوبه دیگه. کارای رفتنشون رو انجام بده لطفا. باشه انجام میدم. داداش قیصر بلیتو نگیرید لطفا. خب راستش من چند روزی رو میخواستم برم خونه خودمون. هوری دخترم خونه تو همینجاست. این حرفتون که درسته مادر جان، ولی میخواستم برم مامان بابامو ببینم. این یعنی چی؟ اول که شاهمیر بهونه درس و رفتن رو میگرفت، حالا که این اومده تو میخوای بری پیش عمو و زنمو؟ شما دوتا بینتون چه خبره؟ خب اگه هوری دلش میخواد بره مشکلش چیه؟ من جواب میخوام نه سوال.
مگه چیه خوب؟ چرا قضیه رو بزرگش میکنی؟ مادر جان مگه چی دارم میگم؟ فقط یه سوال پرسیدم. ببین چی میگم. تا من هستم تو حق نداری همچین سوالی بپرسی. ماشاءالله به شما. الان گفتین رئیس خونم، بعد الان یه سوالم نمیتونم بپرسم؟ اوی قیصر! قیصر! این قیصرم که فوراً از کوره در میره. دنبال بهونه است واسه عصبانی شدن. حالا داری پشت شوهرت حرف میزنی؟ نه مادر جون، ببین من چی فقط میگم. این هر جا دلش میخواد، هر چند روز که دلش میخواد میره. هیچ کس حق نداره سوال کنه. بله، من خودم با شفیع محمد حرف میزنم. برید بچه‌ها. هوری، میومدی به خودم میگفتی. آخه چرا یهو اینطوری جلوی داداش حرفتو زدی؟ تو که میدونی با وجود تودار بودن ما این فاصله‌ای که بین ما دو نفره رو همه فهمیدن. اونا خوب میدونن که ما دوتا اصلا رابطمون مثل زن و شوهرا نیست. برای همین سر هر چیزی ناراحت میشن. چون خیلی آرزو دارن ما رو مثل یه زوج بی‌نقص ببینن. خودم میدونم. واسه همینم هست که خیلی به خواسته هاشون احترام میذارم. ولی من فرصت میخوام. لطفاً تو هم قبول نکن که با هم بیای. میخوام تنهایی برم. داری ازم انتقام میگیری؟ همونطور که من ناراحتت کردم تو هم میخوای ناراحتم کنی؟ آره؟ من اگه بخوامم نمیتونم اینجوری فکر کنم شاهمیر. پس برای چی میخوای ولم کنی بری؟ همین چند لحظه پیش بهت گفتم من یکم وقت میخوام. ولی آخه مادر جان اجازه نمیده تو تنها بری. اگه تو یه بهونه جور کنی اونم حتما قبول میکنه. بهونه؟ هوری، من به خاطر تو برگشتم. چطوری میتونم بهونه بیارم که ازت دور بشم؟ اگه میخوای تو روزای بعد همه چی بین ما واقعا درست شه، پس باید یه بهونه جور کنی. وگرنه شاهمیر همه چیز بین من و تو همینطوری ادامه پیدا میکنه. فکر کنم که این لباسه خیلی به زنمون شهلا بیاد. نشونم بده. آره بذارش. پس 3 تا لباس واسه زنمون شهلا شد و برای عمو شفیع هم 3 تا لباس. دیوونه شده؟ خدا ذلیلت نکنه. مادر جان، ربیه، لباسا زوج که باشن شگون دارن. مادر جان همیشه میگه فرد که باشن جور نیست، خوب نیست. ببخشید مادر جان، یادم رفته بود. این روزا هیچی یادت نمیمونه دختر. تنها چیزی که همیشه یادته اون قوطی نفسه. کل روز داره توش انگلیسی گوش میده و مغزمونو میخوره. چرا دست رو دست گذاشتی؟ بدو، زود باش. آره، 4 تا لباس برای شهلا، 4 تا برای شفیع. زبیده اون دختره، اون دوست هوری که هست، همون دختره اسمش چی بود؟ نیوشا. آره نیوشا. دخترم 2 تا لباس قشنگم برای اون پیدا کن و بذار.
شفی میگفتش که دوست بچگیاشه. برای همین دیگه یه جورایی خواهر زن شاه میره. مادر جان. ماشاءالله پسرم عمرش طولانیه. همین الان مادر جان داشت ازت حرف میزد. آره برادر شوهر جان، ما داریم برای خانواده زنت کادو میذاریم. مادر جان، من نمیتونم با هوری برم. شما کارای رفتن هوری رو انجام بدین. چرا نمیتونی بری؟ ها؟ خب خوشم نمیاد مادر جان. هوری میخواد بره خونه مامان باباش. من برم اونجا چیکار آخه؟ پسرم اونجا هم خونه خودته. بعدم داداش شفی عموت غریبه که نیست. حالا هر چی مامان، معلوم نیست هوری برای چند روز میره. حالا مثلا اینجا میخوای بشینی چیکار کنی؟ میخوای کتاباتو ورق بزنی دیگه؟ خب برو اونجا ورق بزن. ببین خونه عموته. شهلا زن خیلی خوبیه. خیلی حواسش بهت هست. تو براش این پسرشی. آره برادر شوهر جان، شاید هم اونقدر از اونجا خوشت بیاد که بخوای داماد سرخونه بشی. من که به همینم راضیم. من فقط میخوام که این هر جا که هست، چه اینجا و چه اونجا، پیش هوری بمونه. مادر جان شما چرا متوجه نمیشی؟ چند روز دیگه هوری برمیگرده همینجا، منم پیشش میمونم دیگه. من الان نمیخوام باهاش برم. تحویل بگیر. این پسر نادونت نمیخواد خوشبختی دخترمو ببینه. یه کاری کن دخترم، لباسای منو جمع کن. من خودم باهاش میرم. این میخواد اینجا تنها بشینه، بذار بشینه. شاهمیر مادر جان، لباس واسه چند روز بذارم؟ تو هم انگار از خداته که من از اینجا برم. همینطوری برای ترسوندن اون گفتم. زود کارتو تموم کن، بشین. داری میری؟ آره. آخه تا که اینجا سربار شما باشم؟ به جای اینکه سربار دل کسی باشی، بهتر سربار شونه‌هاش باشی. مریم انقدر مهربونه که بدون هیچ چشم داشتی عین یه دوست میتونه همه زندگیشو بهت بده. خودم میدونم. ولی اینجام که بمونم نمیتونم هیچ کاری براش انجام بدم. الان حداقل میتونم جلوی چشم مادرم باشم. تا اون امید هر چقدرم دروغی که تو چشمای پیرش هست اونم نابود بشه. تو عاشق شدی جمال. مادرت این وسط چه تقصیری داره؟ برای چی میخوای موفق نشدن تو نشونش بدی؟ اگه نمیخوای پیش ما بمونی نمون. ولی حداقل برو رو پای خودت وایسا. اسیر هوریم من. خب میخوای بری به مامانت چی بگی؟ جمال، مامانت تو رو فرستاده بود تا با هوری ازدواج کنی؟ هدفت این بود که روستاتو ول کردی و این همه راه اومدی؟ فایز من، تو هنوز اینجایی؟ نرفتی؟ مریم، وایساده بودم ازت تشکر کنم. کارایی که تو برام کردی رو تو عمر دارم فراموش نمی‌کنم. آدمی که محبت‌های مادرش یادش نمیمونه جالب نیست همچین حرفی به زبون بیاره. آخه تو چی کار داری فائزه؟ برای چی تو زندگی خصوصی جمال دخالت میکنی؟ من نگران تو هم. خیلی خوبم میدونم که این هر تصمیم غلطی بگیره اثرش حتما رو تو هم هست. تو رو خدا به فکر من نباش. برو به کارت برس. برو فائزه.
عجب بابا، زندگی برای ماه، تصمیم با ماه بعد. این نگرانه، همش میاد یه نصیحتی میکنه. جمال، هر کاری که فکر میکنی برای زندگیت خوبه همون کارو کن. حرفای اینم ول کن. مریم، مریم اگه بگم مغزم اصلا الان کار نمیکنه چی؟ ها؟ اگه حرف من برای تو کوچکترین اهمیتی داره، میگم اینطوری نرو جمال. مامان تو روستا اسم تو با کلی افتخار میگه. پس افتخارش بمون. میدونم برای عشقت خیلی ناراحتی جمال. نمیخوام وقتی هم مادرت از این دنیا رفت بشینی و برای آرزوهای به ثمر نرسیدش قصه بخوری. ای بابا، انقدر که دیر کردی چشمم به این در خشک شد. از زنگی که زدی خودم فهمیدم. آخه شاهمیر خیلی با احتیاط رانندگی میکنه. اشکال نداره، دیر شد ولی به سلامت رسیدن. چیه مگه؟ خدا رو شکر. همه حالشون خوبه؟ بله عمو جان، همه خوبن. باشه، شما صحبت کنین، من برم غذا بیارم. من میام کمکت کنم. نه، این همه راه اومدی، حتما خسته ای. مشکلی نیست، میام کمک میکنم. نه تو بشین. صفورا رو صدا میکنم. صفورا، بشین دخترم، مامانت انجامش میده. تو الان مهمونی. صفورا، حواست باشه تا وقتی هوری و شاهمیر اینجا هستن نباید هیچ حرفی از جمال بشه. چشم. باشه؟ بعدم به مامانتم بسپار. چشم خانم. خب دیگه بیا اون ظرفو بده من. غذا رو نسوزونی. چشم خانم. همه این غذاها رو سفارشی برای تو پختم شاهمیر. ممنونم زنم جان. خواهش میکنم. بابا تو خیلی خوشبختی. غذاهایی که ما دوست داریم چند سال یه بار قسمتمون میشه، ولی به خاطر تو زنمو توی این ماه 2 بار رفته آشپزخونه. اینم تو زندگیمون سابقه نداشته. آقا شفی، دیگه از این به بعد زیاد پیش میاد. جدی؟ بله، هر وقت هوری و شاهمیر بیان پیشمون خودم براشون غذا درست میکنم. گوش کن، شما 2 تا هر آخر هفته باید بیاین اینجا. چشم عمو جان، اگه هوری بخواد ما هم هر آخر هفته رو میایم اینجا. زنده باشی پسرم. به خاطر این خونگرمی تو حس نمی کنم هوری ازمون دور شده. تازه به جز دخترمون الان یه پسرم داریم. خب از این به بعد برنامه چیه؟ عمو جان دارم فکر میکنم درسمو همینجا تمام کنم. فکر خوبیه. نظر مادر جان و قیصر درباره این موضوع چیه؟
راستش اونا هم خیلی خوشحالن. فکر خیلی خوبیه. اصلاً هم فکر خوبی نیست. شماها بدون من شامتون رو شروع کردین؟ سلام عمو. سلام نیوشا جان. ما از کجا میدونستیم تو هم داریم میای؟ من که به هوری گفته بودم. جدی؟ هوری به همون نگفت. خب یادم رفت بهتون بگم. آخه اینم چیزیه که یادت بره. حالا چرا وایسادی دخترم؟ برو برای خودت بشقاب بردار و شروع کن. خالت امروز خودش غذا درست کرده. اوه پس بگو چرا بوی خوب غذا همه جا رو برداشته. آره بشی. فقط بوش خوب نیست، خیلی هم خوشمزه است. بیا بکش. تو که چیزی نخوردی. من وقتی همسن تو بودم کل میز رو جارو میکردم. بله. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.